هیچ فکرشو میکردی بتونی پنیر خامه‌ای رو با این کیفیت و حتی خوشمزه تر از بازاریا درست کنی؟ برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 4 کیلو شیر رو روی حرارت بذارید تا بجوشه. به ازای هر کیلو شیر 4 قاشق غذاخوری سرکه سفید بریزید. شیر باید به این صورت دلمه ببنده. از روی حرارت بردارید و دلمه ها رو داخل دستمال بریزید. لازم نیست بذارید آبش خیلی خارج بشه. پنیر رو داخل غذاساز یا میکسر بریزید. یک چهارم پیمانه آب پنیر. 2 قاشق غذاخوری خام اضافه و خوب یک دست کنید. مقداری هم نمک بسته به ذائقه‌تون بهش اضافه و به میکس کردن ادامه بدید. اگه پنیر رو برای انواع دسرها میخواید استفاده کنید، لازم نیست نمک بریزید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. پنیر رو داخل ظرف بکشید و داخل یخچال بذارید تا سرد بشه و آماده خوردن. بدون شک لذیذترین پنیر خامه‌ایه، مخصوصاً اگه با دسته خودت درستش کرده باشی. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید، پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.